همسفر سلام. امروز اومدیم تا با همدیگه درباره یک کتاب خیلی خوب باتون صحبت کنیم. پس با ما همراه باشید. چند سال پیش یه محققی به نام کارل دوک تصمیم میگیره ببینه بچه‌ها در مقابل چالش‌های مختلف چه رفتاری از خودشون نشون میدن. پس به یه سری بچه 10 ساله مسائلی رو میده که حل کردنش براشون یه کمی سخت بوده. بچه‌ها هیچ کدومشون نمیتونن از پس این مسئله ها بر بیان، ولی به دو دسته تقسیم میشن. دسته اول بچه‌هایی بودن که خیلی ناامید و سرخورده بودن به خاطر اینکه نتونسته بودن از پس حل مسئله ها بر بیان، و در مقابل یک سری از بچه‌ها وجود داشتن که اونها هم نتونسته بودن مسائل رو حل کنن، ولی با این وجود خوشحال بودن و این چالش رو دوست داشتن و میگفتن ای کاش زمان بیشتری برای حل مسائل داشتیم. کتابی که می‌خوایم در موردش صحبت کنیم کتاب طرز فکر. این کتاب یکی از کتاب‌های مورد علاقه منه که پیشنهاد میکنم اگر هنوز این کتاب رو مطالعه نکردید حتما اینو تهیه کنید و مطالعه کنید، چون واقعا تغییرات خیلی مثبتی رو میتونه در طرز فکر ما ایجاد بکنه. اگر به همچین محتوایی علاقه دارید کانال ما رو سابسکرایب کنید و با ما همراه باشید. اولین نکته کلیدی که میخوام راجبش صحبت بکنم اینه که نویسنده راجب دو نوع ذهنیت صحبت میکنه: ذهنیت یا طرز فکر ثابت و طرز فکر رشد. طرز فکر ثابت وقتیه که شخص به اون ویژگی هایی که داره باور داره و احساس میکنه که اونها تغییر ناپذیر هستن. در برخورد با مسائل و مشکلات هم وقتی که به موانع برمیخوره بیشتر اون احساس شکست و ناتوانی و حالت بازنده بودن رو در خودش احساس میکنه. اما طرز فکر رشد میگه که همه چیز یک مهارته که میشه یاد گرفت و توش پیشرفت کرد. چه توانایی ما در حل مسائل باشه، چه قدرت ما در سخن گفتن در جمع باشه یا انجام هر کار دیگه‌ای، ما میتونیم هر روز مهارت‌های جدیدی رو یاد بگیریم و روز به روز در اونها قوی و قوی‌تر بشیم. با این همه چیزی که مشخصه اینه که چیزی به عنوان استعداد خام وجود داره. مثلا بعضیا توی خوانندگی خیلی بهتر از من عمل میکنن. اما صادقانه بگم که داشتن ذهنیت رشد به این معنیه که شما میپذیرید که چیزی به عنوان استعداد وجود داره، ولی در عین حال هم قبول میکنید که فضای کافی برای رشد دادن اون استعداد و تغییر کردن و پیشرفت همیشه مهیاست. مورد بعدی که نویسنده بهش اشاره میکنه اینه که ما چقدر برای تلاش کردن ارزش قائلیم. طرز فکر ثابت همیشه مخالف اینه که برای انجام یک کاری تلاش کنی و به خودت سختی بدی. طرز فکر ثابت میگه اگر شما یک کاری رو بدون هیچ تلاشی انجام میدی پس شما یک نابغه هست. اغلب مردم فکر میکنن اگر برای یک کاری خیلی دارن وقت صرف میکنن و نمیتونن انجامش بدن پس در اون زمینه استعدادی ندارن و اگر نابغه بودن میتونستن از پسش بر بیان. شما این رو تو محیط دانشگاه خیلی میبینید. مثلا وقتی در حال سعی کردن برای این هستید که کد نویسی رو یاد بگیرید، یا اینکه میخواین یه مقاله رو بنویسید، یا اینکه میخواین یه کاری رو انجام بدید، یا درسی رو حفظ بکنید، ولی میبینید که نیاز دارید که خیلی وقت بگذارید برای درس خوندن، برای مطالعه کردن، به خودتون میگید که حتما چون من استعداد ندارم، حتما چون من احمق هستم نمیتونم این درس رو یاد بگیرم. در واقع طرز فکر ثابت میگه اگر برای انجام دادن این کاری من دارم خیلی وقت صرف میکنم و از پسش بر نمیام پس من احمقم. این همون چیزیه که دقیقاً کارل در کتابش بهش اشاره میکنه. میخوام یه مثال براتون بزنم. در واقع اینطور به ما گفته شده که وقتی نیوتن جاذبه رو کشف کرد، زیر یه درختی نشسته بود، یه سیبی از آسمون افتاد توی سرش و اون فهمید که جاذبه زمین وجود داره. اما کسی به سالها تحقیق، بررسی، صفحات مختلفی که نیوتن در مورد جاذبه زمین نوشته بود اشاره‌ای نمیکنه. پس اینجا متوجه میشیم که نیوتن هم زمان زیادی رو به عنوان یک نابغه صرف کرد تا بدون قانونی به نام جاذبه وجود داره. وقت صرف کردن برای به انجام رسوندن کارها اصلا ایده بدی نیست، در واقع ایده الزامی. پس باید برای انجام هر کاری تلاش بکنیم، علل خصوص وقتی داریم در مورد کارهایی مثل یادگیری و درس خوندن صحبت می‌کنیم. هر چی بیشتر تلاش بکنیم مغز ما مجبور میشه که بیشتر کار بکنه. دقیقاً مثل باشگاه رفتن میمونه. وقتی وارد باشگاه میشین اول با وزنه‌های سبک شروع به کار کردن می‌کنید و بعد از مدتی می‌بینید که اون وزنه‌های سبک دیگه براتون خیلی آسونه بلند کردنش. اما اگر روی همون وزنه‌های سبک بمونید بازوهاتون و اون عضلاتتون رشد نمی‌کنه. دانشمندان جدیداً به این نتیجه رسیدن که مغز شبیه یه عضله کار می‌کنه. پس هرچی ما بیشتر ازش کار بکشیم رشد بیشتری خواهد داشت. نکته بعدی که نویسنده بهش اشاره میکنه درباره دیدن فرصت‌ها در شکست هاست. درباره این موضوع احتمالاً توی سمینارهایی که در رابطه با توسعه فردی صحبت میشه خیلی شنیده باشیم. خیلی از ما ممکنه شکست‌هایی رو تجربه کرده باشیم، اما اینکه در این شکست‌ها آیا چیزهایی رو یاد گرفتیم و آیا تونستیم اینها رو به عنوان فرصتی برای یادگیریمون تبدیل بکنیم. راستش رو بخوایم منم مثل خیلی از شما توی زندگیم شکست‌هایی رو تجربه کردم. شاید یه روزی در موردش ویدیویی بسازم.
منم اون احساس تلخ و ناامیدی رو داشتم، ولی یه موقعی به خودم اومدم خب حالا که چی؟ باید بلند بشم، باید ادامه بدم، باید تلاش بیشتری بکنم و بعد ببینم از این شکستم چطوری میتونم چیزهای تازه یاد بگیرم. یه طورایی این شکست رو به عنوان فرصتی برای یادگیری تبدیلش کردم. طرز فکر رشد به ما یاد میده که شکست ممکنه تجربه دردناکی باشه، اما میتونه به ما کمک بکنه تا رشد بکنیم. اما طرز فکر ثابت وقتی شکست میخوره خودش رو به شکلی بازنده میبینه و این شکست ها میتونه آسیب‌های جبران ناپذیر بهش بزنه. نکته بعدی که نویسنده بهش اشاره میکنه اینه که همیشه پیشرفت کمالگرایی رو شکست میده. هر وقت ما میخوایم کاری رو شروع بکنیم، به خصوص اگر در کار قبلیمون آدم موفقی بوده باشیم، همیشه امکان این وجود داره که به بیماری کمالگرایی دچار بشیم. خیلی از افراد رو من میشناسم که در کارشون موفقن، در بیزینس و حرفه‌ای که دارن خیلی موفق عمل میکنن، اما بذارید یه مثال بزنم. وقتی مثلا این افراد میخوان کانال یوتیوبشون رو شروع بکنن، دچار کمالگرایی میشن. همش دارن به این فکر میکنن که کانال یوتیوب من هم باید مثل بیزینس من یا مثل حرفه‌ای که من دارم اداره میکنم پرفکت باشه. بذارید موضوع رو به این شکل بررسی کنیم که برای راه اندازی یک کانال یوتیوب شما به یک پک از مهارت‌ها احتیاج دارید، مثل جلوی دوربین صحبت کردن، ادیت کردن فیلم، نور و صدا و خیلی چیزهای دیگه که باید توش مهارت کسب کنیم. بنابراین اگر به بیماری کمالگرایی دچار بشیم، میدونیم که این غیر ممکنه که همه این مهارت‌ها رو یک جا به دست بیاریم و اینقدر صبر می‌کنیم تا همه این مهارت‌ها رو درش استاد بشیم که کار از کار میگذره و هیچ کاری رو ما نمیتونیم به پیش ببریم. پس باید کار رو شروع بکنیم و در طول زمان مطمئن باشیم که کار بهتر و بهتر خواهد شد. یادمون باشه که کمیت میتونه به کیفیت تبدیل بشه و پیشرفت‌های کوچیک به کمال. من اعتراف میکنم که توی خیلی از قسمت‌های زندگیم هنوز طرز فکر ثابت رو دارم، اما خیلی از جاهای زندگی من هست که به طرز فکر رشد اجازه دادم که تغییراتی رو ایجاد بکنیم. واقعیت اینه که ما نمیتونیم یک شبه از ذهنیت ثابت به ذهنیت رشد سویچ بکنیم، اما مسئله اینجاست که ما در طول این مسیر که با هم همسفریم میتونیم به همدیگه کمک بکنیم و در کنار همدیگه فکرمون رو و ذهنیتمون رو تغییر بدیم. مرسی که این ویدیو رو تماشا کردید. اگه شما هم در این زمینه، یعنی در زمینه طرز فکر که امروز با هم دیگه صحبت کردیم، نظر خاصی دارید یا تجربه خاصی دارید، ازتون خواهش می‌کنیم توی بخش کامنت ها اون تجربه هاتون رو بنویسید تا به همسفرهای ما کمک بکنید که در این زمینه بتونید با هم دیگه رشد کنید.